وای وای ماروخ، یعنی فقط خدا کنه چیزی که شنیدم درست نباشه. خب تا که کونت نمیشه گور کردی پیش پژمان. نه من خودم رو کوچیک نکردم. من خودم اون آدم سنش بالاتر بود، قابل احترام بود برای من، به من هیچ موقع بی احترامی نکرد. حالا بریم سراغ ماهرخ و گندایی که اصطلاحاً بالا آورده. این آقا به اسم دیجی MNF قبلا دوست و همکار ماهرخ بوده و با همدیگه برای ساخت آهنگ همکاری میکردن، ولی مشخصی است به چه علتی با همدیگه به مشکل برخوردن و رابطه‌شون تموم شده و این آقا مدتیه که داره افشاگری میکنه در مورد ماهرخ. یکی از افشاگری‌هاش رو با همدیگه ببینیم. دو سال پیشم نه وایسا 11 ماه پیش یه دونه ترک دادم بیرون که رپ تکنو بودش. خب اولین ترکی بودش که من اصلا وارد عرصه موزیک شدم. اون موقع من باور داشتم که این کار خیلی جواب میده. از کجا توی خیلی اتفاقی یه تکست اومد تو ذهنم، من اینو نوشتم، همونو بردم دادم به اون آهنگسازه اسم نداره نه؟ اون آهنگساز علی آقا کوچک ملقب به علی سالک، اون زمان اپراتور استودیو من بود. اسم نمیبرید دیگه، مجبورم من تکمیل کنم دیگه. اونو زدش رو درست کرد و بیتو داد و بعد من ساختمش. بعد تو ساختیش؟ اون درست کرده، اون بیت اوکی کرد، بعد تو ساختیش؟ نه به من بگو دقیقاً چی رو ساختی؟ تو فقط خوندی. دادم بیرون زشته. دادم بیرون چیه؟ منظورشون اینه که خیلی رسمی ریلیز شد، تحت رکورد لیبل حرفه‌ای توی پلتفرم‌ها پخش شد. بله. بعد مخاطب خیلی هم دوستش داشتم. مخاطبم داشت توی یوتیوب فکر کنم مثلا 250 60 تا ویو خورد. توی اینستاگرام چقدر بود؟ 219 کا ویو خورد. خب بعد ولی من همچنان باور داشتم که موزیک خیلی خوب. خب اگه باور داشتی خیلی خوبه، چرا اد استوریش نمی‌کردی؟ بهت میگفتیم اد استوری کن، اینو شیر کن کارا رو، میگفتی نه خوب نیست، اینجاش اینجوریه، ویدیوش خوبه ها، موزیک رو دوست ندارم. و اون موقع ازش اونقدر استقبال نشد. خب الان بعد 11 ماه کل تیک تاک رو باز می‌کنی اون موزیکه. برگام ریخته. برگات نریز عزیزم، الان بهت میگم چیه داستان. تیک تاک رو باز می‌کنی من می‌بینم کل ایران باهاش دارن دابسن. یونید اگه فکر کنی دلیلش چیزی غیر از اینه که من اون موقع از جیب شخصی پول دادم، یه سری از داستان نشرا و پیجای رپی اینو شیر کردن، باهاش آپسمش درست کردن و تیک تاکرها گذاشتن تیک تاک. بله. از جیب شخصی. اینا ولی من همچنان باور داشتم خیلی خوب. و الان اینجوری اتفاق میفته. آقا من میسازم. تمام من میسازم. دقیقاً همون بخش دیشب گفتم هنرمندای جای اشتباه میکنن. دقیقاً همون اشتباه داره. حالا من فقط یه سوال دارم. خب این موزیک کلا 35 ثانیه‌شو تو خوندی. نزدیک 30 ثانیه دیگه شو هم روز بخونده. خب چرا نمیگی؟ چرا فقط تیکه هایی که خودت میخونی اد استوری میکنی؟ چرا فقط اونها رو ساپورت میکنی؟ چرا فقط داوسنشایی که با صدای تو هست؟ خب مگه روزبه نبوده تو اون کار؟ به خدا نصف کامنت هایی که نوشتن مردم نوشتن این پسر خیلی بهتر خوند. حالا کاری ندارم، دوتاتون آرتیستای من بودید با هم کار میکردیم، ولی خب زشته به خدا تا 4 تا فالوور میگیرید یادتون میره. می‌خواستی از روزبه پول بگیری؟ طرف تبلیغات براش فرستادی؟ اما ماجرای اصلی که باعث هجمه شدیدی به سمت ماهرخ شده اینه که گربه این آقا پیش ماهرخ امانت بوده، ولی به خاطر سهل‌انگاری ماهرخ واکسن به موقع بهش نرسیده و باعث فلج شدن گربه شده. کسانی که حامی حیوانات هستن شدیداً به این قضیه واکنش نشون دادن و این آقا یعنی دیجی MNF هم درخواست کرده که ماهرخ مسئولیت این اتفاق رو بر عهده بگیره، ولی ماهرخ گویا این رو نمیپذیره و درمان گربه رو بر عهده نگرفته. یه چیز جالبی که توجه بیننده‌های برنامه و البته هیترهای ماهرخ رو جلب کرده اینه که ماهرخ برای درپوش گذاشتن روی این قضیه جدیداً زیادی و به حالت اگزاجری با گربه‌های شهر داره فیلم میگیره و استوری پخش میکنه. وای وای ماروخ، یعنی فقط خدا کنه چیزی که شنیدم درست نباشه. خب تا که کونت نمیشه گربه منو برداری ببری واکسنشو بزنی، واکسن مجانی تو ترکیه مگه پول میگیرن برای واکسن؟ تا که کونت نمیشه بری رسیدگی کنی برای چی گربه رو به زور از من میگیری؟ سری که هرس منو در بیار خار گوکاریات کارماش نه هم به خودت اطرافیانت داره میخوان هم به جک و جونورا. تا کی تا کجا میخوای بری؟ نه شیفو یادم رفته نه ماروخ یادم رفته، فقط حجم لشاشت داستان، لاشی بازی داستان انقدر زیاده که نمیدونم چی بگم. آقا یارو گردن نمیگیره. فکر کردین الان جرأت میکنه این بیاد بگه شیفا مریضه با اون انگایی که زده به ترانه و فلان و بیسان و داستان دعا نویسی؟ این کارمای همونه دیگه. این نمیخواد گردن بگیره، اینم گردن نگیره بازم میاد سراغش. انقدر میاد سراغش از این کارما که یه روزی گردن بگیره کارو جمع کنه. یا آقا الانم خودش وایسشو گذاشتم دیگه، گفته من با مسئولیت 0 تا 100 خودم درمانش میکنم. آقا دیگه وقتی مسئولیت میگیره، من که اصلا هدفم اینه بچه خوب بشه، کاری ندارم که بچه خوب بشه از همه چی مهمتره دیگه. خودش که داره طرف استوری میده به مردم، استوری 80 میلیون، هزینه درمانش هم قرار شده پرداخت کنه، خودش هم پیدا. من فقط تنها خواستم اینه که روند پیشرفت درمانش به صورت عمومی توی پیج خودش اطلاع رسانی بشه که هممون ببینیم این آقا داره چیکار میکنه. 1% پلنتون در اینه خانم معروف مهری
اگه 1% داریم این موضوع فکر می‌کنی که الان شیفا رو درمان می‌کنی حالش خوب میشه مثلا، بعد میای استوری می‌ذاری میگه این که سالمه، این که اوکیه، محمد داره چرت و پرت میگه. اگه 1% داری به این موضوع فکر می‌کنی، طرف اون برای داستانش هم ببین که اگر خوب نشه چی. آقا من اصلا برام مهم نیست، تو نمیخوای گردن بگیری بالا بری پایین بیای. آقا مگه علمی نمیگه این گربه تو اصلا دی ان ایش بوده، هرچی مادرزادی بوده. آقا علم ثابت میکنه، میگه وقتی گربه رو از صاحب جدا میکنی استرس میگیره. اونم گربه‌ای که ترشح پوشه برای میخوره بخوابه دیگه، خودت میدونی. اینو برمی داری جدا میکنی، میگن جابجایی استرس میده به گربه، 20 بار جابجاش کردی. خب سیستم ایمنی بدنش ضعیف شده. حالا اوکی نمیخوای گردن بگیری اشکال نداره، بابا ببر درستش کن، ناموسن ببرش. و اما برسیم به اینکه ماهرخ از پارتنر جدیدش رونمایی کرد. این آقا یعنی فرشاد قریشی دوست پسر جدید ماهرخه که اتفاقا همکار خود ماهرخ هست در زمینه موسیقی و مدلینگ. لایو مشترک ماهرخ با دوست پسرش رو با هم دیگه ببینیم. عشق در اوج رهایی قشنگه. عشق اگر عشق باشه هیچ وقت نباید توی زندان باشه. کسی رو اگه دوست دارید به خاطر اصل وجودی خودش و چیزی که در کل هست باید دوستش داشته باشید. یعنی شما اگر عاشق کسی هستید نباید سعی در ایجاد تغییر در استایل و هر چیزی اون آدم بکنید. یه سری چیزا هست استایل رفتاری اشتباهی که آسیب زننده است، اون 100% اصلاح شدنیه، اما نوع استایل ظاهری یه چیزیه که کاملا سلیقه‌ایه. یعنی من الان مثلا اگه عاشق فرشاد هستم هیچ موقع بهش نمیگم که تو بیا به خاطر من ریش و سیبیل بذار، چون ریش و سیبیل بهت بیشتر میاد، در صورتی که من شاید ریش و سیبیل دوست داشته باشم ولی اون آدم اینجوری لذت میبره، پس من از اینکه اون از چی لذت میبره لذت میبرم، نه که بخوام بیام بگم تو بشو عروسکی شبیه به چیزی که من میخوام تا من عاشقت باشم. این به نظر من تعریف زیبایی میتونه از میتونم که خودتو چرا کوچیک کردی پیش پژمان. نه، من خودم رو کوچیک نکردم. من با آدما نسبت به سبک رفتاری خودشون رفتار میکنم. اون آدم سنش بالاتر بود، قابل احترام بود برای من، به من هیچ موقع بی احترامی نکرد، با من خیلی شیک با شخصیت و با کلاس رفتار کرد. منم بر اساس کانسپت برنامه رفتم جلو. یه جاهای خودم حالا اسپویل که نمیتونم بکنم، حس دیگه خب یه جاهایی بالا میره یه جاهایی پایین میاد، یه چیزایی خب من ازش میدیدم از احساسا، یه چیزایی رو نمیدیدم و خب همین رونده باعث ایجاد یک سری از اتفاقات شد در ادامه مسیر که خودتون خواهید دید. خب ولی یه قسمتی از یک تیم اینوری که دیدم من گفتن که همون اونجا آب خیلی هم گرم بوده و نمیدونم اینا دوست نداشتن همون برن از این حرفا. خب اینو من ترجیح میدم که اینجا راجبش صحبت کنم. بحث حموم جوری بودش که شب آب واقعا یخ بود و ما با آب سرد دوش میگرفتیم. یعنی خود من بارها و بارها مریض شدم و اونجا اومدن به من قرص دادن، افتادم انقدر که آب سرد بود و من مجبور شده بودم که با سر خیس بخوابم. آب صبح گرم میشد که از ساعت 9 صبح تا ساعت 12 ظهر ما وقت داشتیم دوش بگیریم، آرایش بکنیم، موهامون رو شینیون بکنیم. یه دونه همون بود اونجا؟ یه دونه همون بالا بود، یه دونه همون پایین. یه دونه واسه پسرا بود، یه دونه واسه دخترا. آره این شکلی بودش. خب و خب خیلی طبیعیه که کمتر بتونن برن همون، با اون حجم استرس روانی، با اون حجم ناراحتی، با اون حجم دعوا یا هر چیز دیگه‌ای، ولی همه به موقعشون هموم خودشون رو میرفتن. یعنی همچین داستانایی نبود اینکه یه سری حرفای پوچ و بی ارزش، یه سری پرسینگاتو باز کن تو رو خدا باز. آره من خیلی دیدم، به خاطر همین سوال کردم ازت. خیلی دیدم دارم میگم پرسینگ. یه چیزی هم من بگم در مورد پرسینگا. ما تو جامعه اصلا نمیتونم انقدر ساده باشم. ما تو جامعه ایران به خاطر اینکه کلا تتو و پرسینگ هنوز اونقدر جا نیفتاده، اولین چیزی که جامعه ایران یک نفر رو با تتو و پیرسینگ میبینه قضاوت کردن اشتباهشه و اصلا طرفو میبینه تتو داره و پیرسینگ داره فلان، اصلا سریع تو ذهنش منفی میشه. اون آدمه باید یه آدم واقعا بدی فلانی باشه. ولی بچه‌ها جدی دارم بهتون میگم، بیشتر رفیقای من که خیلی آدم درستی، سلامتی فلان، اصلا اینطوری هم نیستش که حتما مسلمان باشه فلان باشه دیندار باشه، نه اکثرا بی‌دینن و دارن آزاد زندگی میکنن. انقدر انسان‌های خفنی هستن، انقدر درست حسابی هستن، انقدر با مرام و با معرفت و انسان و اصلا با شخصیتن که اصلا سر و ته نداره. یعنی به خاطر همین واقعا این قضاوت رو از روی ذهنمون باید یواش یواش چیز بکنیم. اینم ان شاءالله یواش یواش
اگه به دنیا بیشتر وصل بشیم یه مقدار رفت و آمده زیاد بشه، مردم آگاه تر میشن نسبت قبول دارم. واقعا، چون اینا همش انتخابه، اینا همش سلیقه است، میدونی؟ آها راجع به یه چیزی من دیدم خیلی زیاد صحبت شد. اول اینکه من خیلی خوشحالم که کلا تنهام، یعنی تنهام که انتخاب کردم که تنها باشم، چون تنها نیستی البته، نه من از بچه‌های عشق ابدی این برم. خب چون دیگه کشش این داستان حاشیه که بخوام مثلا باهاشون ویدیو بگیرم، از این نمیدونم 2 تا فالوور بگیرم، از اون 5 تا، اصلا دوست ندارم این کارا رو. خب این چیزی که از من دیده شد این منم، دیگه دوست ندارم اون چیزی اسکی برم. از اینجا به بعد آرت منه، هنر منه. حالا یه سری دشواری‌ها و اینوریا و اونوریا هم هست که دارم میبرمشون جلو و قشنگ داره پیش میره. اصلا نیازی نیست که من بخوام روی حاشیه عشق ابدی اسکی برم یا برم سمت این تیم یا برم سمت اون تیم و از این حرفا. عشق ابدی مگه موقعی که میخوای بیای تو نباید حتما مجرد باشی و هیچ رابطه‌ای نداشته باشی؟ چرا؟ بعد به اونایی که گفتن، به اون بچه‌هایی که شرکت میکنن، مگه این موضوع خیلی تاکید نشده؟ چرا؟ بعد مثلا نه دیگه مشکل میدونی از کجاست؟ مشکل از جای دیگه یاب میخوره. خب یه ناصداقتی هایی با ما توی این برنامه شد. خب که یک سریا، حالا من با شاهین دوست بودم. خب الان همه میگن شما تیم بودید فلان بسار. من با شاهین دوست بودم، من مهرادو میشناختم، من علیو میشناختم، من پیکسیو میشناختم. همینو ما نمیدونستیم که قراره توی این برنامه، من و شاهین فقط میدونستیم، چون من از طرف شاهین معرفی شده بودم اصلا. خب ولی بقیه رو نمیدونستم، تیکه تیکه اومدم وارد شدم. مثلا من با حالا اسمشو نبر دوست بودم. خب این داستانا رو ما داشتیم ولی ما تیم کشی نکرده بودیم. مثلا من بعد دیدم دوستای خودم تو تیم بقیه بودن. یه چیزی من بگم، حالا مثلا خیلی خیت بود داستان. واقعا کلیپایی که فان ساخته میشه از عشق ابدی، از خودتون چقدر تا نشستیم با هم جر خوردیم. آره قبول دارم. چقدر خندیدیم. حتی یه کارایی هم داریم میکنیم که حالا اسپویلش نمیکنم، بعدا بچه‌ها میبینن، یه کارهای خیلی باحالی داریم میکنیم. کلیپای فان درست کنین، خنده‌دار درست کنین فلان، ولی بی احترامی واقعا بخوای نخوای تو زندگی اون فرد داری تاثیر مستقیم میذاری. و یه چیزی بهتون بگم، ما ریالیتی شوهایی داریم تو دنیا که ساخته شده و افرادی که اون تو بودن خودکشی کردن. دقیقاً خودکشی کردن. حالا ماهرخ بچه قویه، دختر قویه، هستن کسایی که ممکنه همین بچه‌هایی که تو عشق ابدی باشن اونقدر قدرت نداشته باشن که خودشون رو بتونن. اینجا چه خبره؟ تولدت دیگه. تولد من نیستش که، تولد هومنه. این دفعه دیگه تولد خودته. 9 8 6 5 4 3